یک بار دیگه خوش آمدین به آشپزخونه ما. امروز با توجه به درخواستایی که شما از ما داشتین میخوام آموزش کوفته برنجی رو به شما بدم. آموزش کوفته برنجی شامل 2 قسمت است. یک قسمت خود کوفته است و قسمت دیگه که سس یا آبش هست. خب دوستان عزیز، من این غذا رو برای 5 نفر در نظر گرفتم. گوشت چرخ کرده که از گوشت گوساله باشه و کاملا بدون چربی باشه. یعنی هر چقدر گوشت چرخ کرده ما چربیش کمتر باشه برای این غذا بهتره. و برنجمون که من معمولا این پیمونه برنج که تو پلوپازا هست یا هر پیمونه‌ای که خودتون برای غذای آشپزیتون استفاده میکنین، 1 پیمونه نصفی برنج از قلمخیز کردم و پختم و 1 پیمونه از همین لیوان هم لپه پختم. و این سبزی تازه، حالا پیازچی دوست داریم باشه نباشه به اختیار خودتون هست. 2 قاشق رب گوجه، 3 قاشق آرد نخودچی، مقداری لازم به دلخواه خودتون گردو، آلو، زردچوبه، فلفل قرمز، نمک و پیاز خرد شده سرخ شده آماده شده برای سس غذامون و 1 عدد پیاز خام که برای مخلوط کردن گوشت چرخ کرده هست، 1 عدد تخم مرغ و مقداری 2 قاشق طرحون، مرزه و نعنا و شیبی. این کل موادی که برای این غذامون لازم هست. دوستان عزیز، در ضمن خدمتتون عرض کنم من برای این از سبزی خوش استفاده کردم به خاطر اینکه ریسک بلو شدن کوفتمون کمتر باشه. من این مقدار سبزی از هر کدوم 2 قاشق استفاده کردم. 2 قاشق طرحون، 2 قاشق شیبی، 2 قاشق مرزه و 2 قاشق ریحون خشک. اول پیازمون رو خرد میکنیم. من این وسط پیاز رو در بیارم. ما اینجا پیاز شم داریم. خب حالا میخوام سبزیمو خورد کنم و قاطیش بکنم. خب دوستان عزیز، من میخوام سبزیمو خورد کنم. بهتره که وقتی سبزیتون رو میخواین خوردش کنین کاملا خوش باشه، خیس نباشه. همونطور که ملاحظه میکنین من سبزیمم خورد کردم و به گوشت که قبلا با پیاز چرخش کردم بهش اضافه میکنم. من لپه‌ای که قبلا پختم بهش اضافه میکنم و برنجمون رو بهش اضافه میکنم و سبزی خشکی که قبلا تهیه کردم. فلفل، نمک، زردچوبه، آرد نخودچی، همچنین 1 عدد تخم مرغ، کمی نمک. اینم برای داخل سسش هست. خب حالا اینا رو باید کاملا میکسش کنیم. میتونیم با دستتون برد بدیم، میتونم با ماشین اگر مایل بودیم. خب دوستان عزیز، من میخوام الان سس این کوفته رو درست کنم. 1 قاشق روغن میریزم توش،
برای اینکه هم پیازمون رو یه تفتی بهش بدم دوباره و هم ربمون رو تفت بدم. خب این پیازمون از قبل آماده کردم. و ربمون رو بهش اضافه میکنیم. خب دوستان عزیز، همچون که ملاحظه میکنین رب ما داره تفت میخوره و من نمک و زردچوبه رو مجددا بهش اضافه میکنم برای سسش. خب یه مقدار که تفت خورد، ما میتونیم برای هر نفری تقریبا یه لیوان سرخالی آب برای این سسمون در نظر بگیریم. من یکم اینا رو ورز دادم که کاملا مخلوط بشن. خب همونطور که میبینید کاملا حالت چسبندی. اندازه کوفته بستگی به ذوق و سلیقه خودتون داره. اگر دوست دارین کوچیک باشه، میخواین بزرگتر باشه، بستگی به خودتون هستش. من فکر می‌کنم کوچیک‌تر باشه که هر کسی که خواست یه دونه یا بیشتر اضافه برداره دیگه لازم نباشه ما کوفته هامون رو وسط نصف کنیم یا تیکه تیکه کنیم. خب حالا من لاشون گردو میذارم و آلو همینطور که میبینی کاملا میبندمشون. یه ذره آب میزنم که قشنگ بچسبه و خوردشون بره. توی فاصله سس ما وقتی که جوش اومد، اینها که آماده شد، ما اینها رو توی سس آماده شده از قبلمون میذاریم. قشنگ فشارشون میده کاملا تو خودشون رفته بشه. خب دوستان عزیز، همونطور که ملاحظه کنید کوفته های من آماده است و حالا میخوام بذارم داخل سسی که از قبل آماده کردم. حالا ما میذاریم یک کمی اینا چیز خودش که گرفت میتونیم برشون گردونیم یا آهسته قابلمه رو تکون بدیم اینا یه مقداری جا به جا بشه. خب دوستان عزیز، همونطور که ملاحظه میکنید کوفته های ما رو گذاشتیم، همه رو چیدیم در سسش. دیگه بستگی به ذائقه و طبع خودتون گردوها و آلوهایی که اضافه مونده بریزین توش و همینطور میتونین اگر دوست داشتین که سسش ترش‌تر باشه آب قوره یا آب لیمو بهش اضافه کنید. خب دوستان عزیز، این مقدار کوفته تقریبا حدود 45 دقیقه 40 دقیقه اینا احتیاج داره که بپزه. باز شما خودتونم متوجه میشین مقداری که پخته بشه قیافشون تغییر میکنه. خب حالا ما در اینا میذاریم تا بپزه ببینیم که چطور شد. غذای ما کاملا پخته و آماده کشیدن هست. خب دوستان عزیز، همونطوری که میبینید کوفته های ما آماده است. امیدوارم که درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. تا برنامه دیگه، خدا نگهدار.